مرا ببر به جشن مارهای آبی و آرامگاه کوسه های مرده. شریانی از خونهای تیره همان رد پای من روی پیراهن آب و شوری این اسفنجهای خیس زیر پلک صدفهای چرکی که پوست می اندازند. در همامیزی مرجانهای قطبی زیر ژرف‌ترین طبقه زیستی جلبک‌های سرخ اما کمیابند، به تولدشان بدبین و تخم‌های ناقص زیر ناخن عروسان دریایی ترک می‌خورند. طلسم ماهی‌های فانتوم مثل سایه بداقبالی به دنبال لاروی ستاره هاست. مرا ببر به جایی که ماه در آغوش امواج می‌خوابد و خواب سقوط می‌بیند. مرا ببر به تاریک ترین صفحه از دفتر خیس حرف‌هایت. با من پخش کن واژه‌هایت را مثل کریستال‌های یخی به روی خیابان‌های خودخواه در اسفندترین ماه این عرصه. مرا ببر به آن خاطره سرد که چو برگی پاییزی زیر کفش‌های بی‌تفاوتی له شد و صدای ریزش را در آخرین سکانس این خواب منعکس کرد. مرا ببر به همان نقطه‌ای که اتم‌ها از ریزش می‌ترسند و شدیدترین انفجارها نیز از مرگ هراسانند. مرا ببر به لحظه شکاف قلب‌ها و اسیرم کن میان رگ‌ها. در من بدم از هر احساسی که گم کردم.